چند روز پیش یه شعری خونده بودم، انقدر قشنگ بود و به دلم نشست. دلم خواست که هممون تقدیم بکنیم به بچه هامون. یه دلی و چشم و زبان و تن و روان منی، عجیب نیست بگویم تمام جان منی. 1000 مرتبه از ریشه کن شدم، اگر که خم نشدم چون تو استخوان منی. مباد باد مخالف تو را بلرزاند، مباد برگ بریزی که سایبان منی. به چشم من چه ببازی چه اوج برداری، مقام صدر جهانی و قهرمان منی. هنوز رشته امید من بریده نشد، تو تیر آخر جامانده در کمان منی. تو قد کشیدی و من ذره ذره پژمردم، سرت سلامت، از این پس تو باغبان من.